درود، من مهرداد رئیسی هستم و با اولین قسمت از بخندیم در خدمتتونیم. دقت داشته باشید که تو این برنامه حرفای زده میشه، جوکای گفته میشه که برای بچه ها مناسب نیست. هر سری بسته به موضوعات روز و برگرفته از همین جوکا و طنزای موجود تو شبکه‌های اجتماعیه. این قسمت کرونا. ایران رفته تو مجمع کشورهای درگیر کرونا، گفته من واکسن کرونا رو درست کردم. بعد چینگ لبخند زده، دست کشیده رو سرش، گفته آفرین بابایی، حالا برو با دوستات بازی. عاجزانه از دانشمندا تقاضا داریم یه گوهی بخورن. میگم اگه قرار کرونا بگیریم که بریم یه بانکی چیزی بزنیم، این چند روز آخر عمری مثل آدمیزاد زندگی کنیم. مامور جلومو گرفت، گفت چرا بو الکل میدی؟ گفتم واسه کروناست دیگه. گفت چرا دهنت بو میده په؟ گفتم ما واسه شستشوی داخلی استفاده میکنیم برادر. هر مسئولی تو ایران صبحشو با این جمله انگیزشی شروع میکنه، یا راهی خواهم یافت یا بالاخره دروغی خواهم بافت. تو ایران زندگی کردن خودش قرنطینه محسوب میشه. حالا شما حساب کن تو همین مملکت ما خودمونو تو قرنطینه کردیم، واقعا دیگه چیزی برای از دست دادن نداریم. هیچ دردی بزرگتر از اینه که تعطیل باشی ولی نتونی پاشی بری کله پاچه بکنی. چالش رقص پرستاران دیگه چیه؟ چرا ایرانی اینقدر علاقه به اجرای چالش های احمقانه دارن؟ چرا چالش مجهزسازی بیمارستان ها اجرا نمیشه؟ آخ چی شد با اینجوری شدیم؟ اینقدر آب خوردم که همین الان ویروس های کرونا گفتن سرسره بازی بسه، ما رو ببر چرخ فلک. تا اینجای کار مدیرای سایت های پرن دلسوزتر از مدیران کشور عمل کردن. الان زکریا رازی در حالی که دارن از جهنم میبرنش بهش میگه من که به شما گفته بودم. من الان حاضرم وقتی تو بازار و خیابون تردد میکنم زیپ شلوارم پایین باشه، ولی هیچ وقت عدسه یا سرفه نکنم. از مسئولین خواهش مندم زودتر این مسئله کرونا رو حل کنن، چون من تا نخوام از خونه بیرون برم هموم نمیرم و خودم الان به عنوان یه ویروس فعال میتونم اعلام استقلال کنم. دیگه کم مونده غذای پخته شده رو بشوریم و بخوریم، خدایا کمکمون کن. میگن درست کاخ سفید حسینی نکردیم، ولی بیمارستانا رو دیسکو کردیم. یه برگ برندهی که الان ما نسبت به سایر مردم جهان داریم اینه که در اوج بدبختی و داریخماخ بی پایان هم که باشیم میگیم 98 داره تموم میشه، اما واسه اونا تازه 2020 شروع شده و این اولی ماجره است. امید آن کورسوی چشمک زن. میگن 46 میلیون دستکش توی انبار احتکار شده بود و ما کشف کردیم. باشه آفرین، یه گوزبلبلی جایزتون. بیاین اون کسچرهایی که کشف میکنین رو بین مردم پخش کنین، البته اگه سهم خانوادتون رو برداشتین و چیزی باقی موند. این جمله دست نمیدم چون دوستتون دارم دروغه داداش. درستش اینه، با اینکه فلانم دهنتون رو دوستتون ندارم ولی بهتون دستم نمیدم چون شما اسکلا ممکنه داشته باشین. اینه درستش. ناسا گفته اردیبهشت 99 شهاب سنگ میخوره به زمین نابودمون میکنه. بریم برسیم تو پمپ بنزینا. به نظرم امسال باید به جای شعار سال پوزیشن سالو اعلام کنن. آدم سالها از خودش مراقبت میکنه، به جای شام سالاد میخوره، ساعتها وقتش رو تردمیل تلف میکنه، سیگار نمیکشه، از رفتار جنسی پرخطر دوری میکنه، مصرف الکل رو کم میکنه، بعد نگاه میکنه میبینه ممکنه کرونا بگیره، زرتی بمیره.
به نظر میرسه دو نوع کرونا به ایران اومده. نوع اول فقط مخصوص مسئولینه، سریع تشخیص داده میشه، باعث شادابی و سرحالی میشه و با یکی دو روز خونه موندن هم خوب میشه. نوع دوم مخصوص مردم عادیه، همراه با تنگی نفس، قرنطینه و زجر کش شدن هستش و تا لحظه مردن هم تشخیص داده نمیشه. از رئیس رؤسای مملکت معذرت میخواییم که امروز هم زنده موندیم. جبران میکنیم. یعنی سگ این زندگی رو میکنه ما میکنیم؟ صبح تاله انقدر الکل زدم به دستم، دو ساعت چرت زدم پاشدم دستم گفت داداش بیریز دو پیک عقبیم. از بس خونه رو با الکل زد و فونی کردم بوی بیمارستان گرفته. آدم همش دوست داره بره انتهای راه رو سمت چپ. میگه منو به چالش دعوت نکن شاخ می، من الان فقط میتونم به فلان عمت لبخند بزنم. دانشمندان عزیز، همکنون خایمال و نیازمند یاری سبزتان هستیم. یه غلطی بکنید دیگه. اگه دکتر پرسیدم چرا کرونا 60 سال به بالا رو میکشه، گفت اونایی که انقلاب کردن رو به سزای اعمالشون میرسونه پسره. آقا اگه قراره بمیریم زودتر بگی لاغل قصامونو ندیم. صبح پاشدم برم لوازم پیشگیری واسه کرونا بخرم. 3 تا داروخونه رفتم، تنها چیزی که برای پیشگیری تو داروخونه ها موجوده فقط کاندومه. کاش ساعت دغدغه هامون برگرده به زمانی که نگران بودیم یانگوم میخواد واسه پادشاه شام چی بپزه. آقا همون فروردین که پروانه ها شهر رو تسخیر کرده بودن باید میفهمیدیم سکانس اول یه فیلم ترسناکه. با سیستم ایمنی بدنم صحبت کردم گفت حل آجی بگو زاخره بیار. اگه این کرونا ما رو نکشه این خونه تکونی حتما میکشه. از ترس کرونا میترسیم بریم بیرون، از ترس خونه تکونی میترسیم بمونیم خونه. به این میگن وضعیت اره. زنده موندن تو ایران انقدر سخت شده که دیگه باید مثل بازی GTA رمز جون بی‌نهایت و بلد باشی تا نمیری. کرونا که راه عرق سگی رو به خونه های ایرانی باز کرد، از مسئولین خواهش مندیم یه بیماری دیگه وارد کنن، سیگارم تو خونه طبیعی بشه حل. ویروس کرونا تا کنون از چین به 60-70 تا کشور جهان منتقل شده و از ایران به 600 کشور جهان و مریخ و زهره و مشتری. خدایا جای خایه زیر جلو نیست، ولی هیچ فکرشو نمی کردم اول دستمو بشورم بعد بکنمش تو دماغم. فلان فروشگاه اینترنتی کلی ماسک احتکار کرده، بعد تیم مبارزه با احتکار رو فرستادن ماسک های احتکار شده رو جمع کنن. خب این چه فرقی کرد؟ از دست اون دوستا افتاد دست این دوستا. دانشجویان بازگشتی به ایران الان پشت در سفارت چین دارن زار میزنن تو رو خدا ما رو برگردونین به چین. وقتی گفتن موقع خروج از منزل دستتون رو به صورتتون نزنین، من تا پامو از خونه میذارم بیرون یه جایی صورتم میخاره. دلتون خوش جلو مغازهاتون برچسب زدین که به زیر 18 ساله ها سیگار نمیفروشین، اونا گل میکشن اسکلا. خلط تو گلوم داره کم و کمتر میشه، حس یه جیان تو کوی رو دارم که چراغ بنزینش روشن شده. از کرونا که بگذریم یه مریضی هم هست، میگن پوست تخمه ها رو بریز رو زمین بعد جارو بکش از صداش لذت ببر. من این مریضی رو دارم. سلام، من این که کوکو سبزی میخوردم بایستی تقاسی یک تینی که خفاش خورد را پس بدم. حس میکنم کرونا های ایران با حسرت به کرونا های کشورهای دیگه نگاه میکنم، بهشون میگن بابا اینا اصلا ما رو جدی نمیگیرن، ای با ما جوک میسازن. تا یه بخندیم دیگه بدرود.